میگن که این عروسک‌های بامزه از اجساد بچه‌ها ساخته شدن. حقیقت داره یا فقط یک تئوری دیوانه کننده اینترنتیه؟ امشب خود لبوبوها رو آوردم تا همین چیزو بهتون بگم. نه، همه شایعه است. خب تا لبوبوها از راه برسن من داشتم داستان لبوبوها رو میخوندم تو این کتابی که دستمه. خب بچه ها مجددا سلام. امشب یک تعدادی مهمون خاص دارم، دوستای قدیمی و البته خیلی مرموز، لبوبوها. سلام، ما اینجاییم که هر چی بخوای بپرسی. خب شایعی هست که چند وقتی تو اینترنت ترکونده، میگن سازنده واقعی شما یک مرد مرموز بوده که از جسد بچه ها عروسک درست میکرده. نه اینا همه توری توته است. ما پاچه و پشم شیشه، چیز دیگه بیشتر نیست. اگه هم کسی ما رو ساخته، طراحای خلاق ژاپنی ان، نه آدمای ترسناک. ولی میشه داستانی که شنیدی رو واقعا تعریف کنی برامون؟ آره، داستانش در رابطه با این بودش که مردی تنها توی خونش زندگی میکرد که معتقد بود بچه‌های کوچیک رو میشه حتی بعد از مرگ دوباره یه کاری کرد که یه جورایی با همون بدنشون به زندگی ادامه بدن. لذا شب میرفت قبرای کوچیک رو میکند و بقایای اجساد بچه‌ها رو در می آورد، اونها رو مومیایی میکرد و ازشون عروسک با یک لبخند دوخته شده درست میکرد و اونها رو سر میز میشوند و باشون صحبت میکرد تا روزی که پلیس اونو دستگیر کرد و دید یک عالمه عروسک سنگین تر از یک عروسک معمولی تو کارگاهشه. نه این داستان آناتولیه، ربطی به ما نداره. آناتولی یکی از عجیبترین و وحشتناکترین شخصیت‌های دنیای واقعی جنایی روسیه است. داستانش مثل ترسناکترین فیلم هاست، با این تفاوت که تماما واقعیه. آره. آناتولی یه زبانشناس و تاریخدان روسی بود. تسلط خیلی فوق‌العاده‌ای هم به چند تا زبان داشت و به صورت خیلی تخصصی تو زمینه تاریخ قبرستونا پژوهش می‌کرده. بین سالهای 2005 تا 2011 متاسفانه جسد 29 تا دختر بچه 3 تا 12 ساله رو از قبرستان خارج کرد. چجوری واقعا این کارو میتونست بکنه؟ چجوری این کارو میکرد؟ جسدها رو مومیایی میکرد و با لباس، ماسک و آرایش به شکل عروسک‌های بزرگ در می آورد. بعضی حتی صدای جعبه موزیکال یا دکمه صداگیری تو بدنشون داشتن. انگیزش چی بود؟ خودش ادعا میکرد این کارا رو برای نگه داشتن اونا کنار خودش و محافظت از اونا در برابر پوسیدگی انجام میده. به نیت بد نبوده. آخرش چی شد؟ به دلیل مشکلات روانی به زندان فرستاده نشد. توی یه دونه بیمارستان روانی با امنیت خیلی بالا بستری شد. خب که اینطور، پس داستان شما رو از ماجرای واقعی آناتولی نگرفتن، همون مرد روسی؟ وای نه، اون آدم داستان ما نیست. ما هیچ ربطی به قبرستون و مومیایی نداریم، باور کن. فرق ما اینه که ما رو میفرستن تو فروشگاه اسباب بازی، نه اینکه پلیس تو زیر زمین ما رو پیدا کنه. پس پرونده بسته شد، هیچ آناتولی اینجا حضور نداره. بریم شایعه دوم. میگن لبوبوها تو چند تا فیلم ترسناک کوتاه بازی کردن، درسته؟ خب راستش یک بار توی یک ویدیو اسلاموشن افتادم رو زمین، ولی اینو فیلم ترسناک حساب نمیشه کرد، نه؟ ما بیشتر توی ویدیوهای فان و تبلیغات دستساز مردم دیده شدیم، نه سینمای ترسناک. و اما بمب خبری، آیا واقعیه که توی 2025 قراره یک انیمه اختصاصی با محور داستان زندگی لبوبوها ساخته بشه؟ خب ما فعلا در حال مذاکره با هیچ کسی نیستیم. یعنی شایدم نه، ولی اگه قرار باشه که باشه، قطعاً با صدا پیشگی خودمون میشه. آره. راستی شنیدم سری جدیدتون The Monsters توی ژوئن 2025 اومده. آره، همش با تم سوپرمارکت، فیگور، مگنت یخچال، لیوان، حتی آویز فشاری، ولی هنوز جذابترش یک سری بیگین تو انرژیه. همون با 5 عنصر و اینا؟ آره، عروسک پولیشی، راگد یونیورس و آویزای پیلفولابو داره. اما هنوز چیزی رو نگفتیم که همه رو شوکه کنه ها. چی رو؟ پاپ مارت استودیو فیلمسازی زده، ولی نه فقط برای هر فیلمی. آها، انیمه لبوبو ان فرندز؟ آره، فقط فصل اولش 15 ژانویه کامل شده. حتی کپیرایتش هم 18 مارس ثبت شده. اما بعدش حتی فیلم بلندم تو راهه، منتظرش باشیم.
خب حالا بریم سراغ شایعه بعدی. میگن طراحی لبوبو از نماد پازوزو، پادشاه شیاطین در اساطیر باستانی بین النهرین الهام گرفته شده. چی؟ الهه بدشانسی؟ من که فقط الهه خوردن کیک‌های شکلاتی‌ام. خب این خبرها بیشتر شبیه همون شایعاتی هستش که عمه جونم تو مهمونی‌ها دربارش تعریف میکرد. پازوزو تو اساطیر با خوش‌سالی و قحطی پیوند خورده، اما لبوبو نه. ما بیشتر با فروشگاه رنگارنگ و مهمونی‌های پر انرژی پیوند خوردیم. اما با این حال باید گفتش که هیچ سند رسمی مبنی بر همچین الهامی وجود نداره. خالق ماها آقای لانگ خودش هم به شوخی همیشه میگه اگه الهامی هم بوده احتمالاً از بستنی شکلاتی بوده، نه پادشاه شیاطین. خب دیگه وقتشه که همه بدونن بالاخره لبوبو رو کی ساخته. یک مرد با کت توسی بلند که عاشق قهوه و طراحی بود. اسمش لانگه، هنرمند هنگکنگی که علاقه خیلی زیادی به شخصیت فانتزی و یه ذره ترسناک و بامزه با هم داره. ما از کارگاه طراحی اون به دنیا آمدیم، نه از هیچ قبرستونی. خب حالا که همه رازا رو گفتیم، بگید این تئوری ها رو کی درست میکنه و چرا آخه درست میکنه؟ خب راستش ذهن کنجکاو مردم همیشه دنبال داستان مرموزه. اگه ما فقط یه عروسک بامزه باشیم خب هیجانش کمه. بعض وقتا هم یک سری دوست دارن اسم ما تو ترند باشه. چی بهتر از اینکه همه با ترس و شوخی لبوبو کنن، مگه نه؟ و گاهی هم خودمون پشتشیم، ولی خب فکر کنم قرار نبود اینو بگم. ای بابا دیگه. خب نتیجه این شد که جنازه ها تئوری توطئه بودن. شیطان بدشانسی افسانه اینترنتی. فیلم ترسناک بیشتر شوخیه. سازنده واقعی کیه؟ لانگ، یه هنرمند واقعیه و آناتولی هیچ ربطی به لبوبوها نداره. حالا که همه چیز روشن شد وقتشه که یه عکس یادگاری تاریخی بگیریم.